به نام خدا سلام عرض می کنم خدمت همه شما شاگردان عزیز. امیدوار هستم همگیتان خوب، صحتمند، سالم و سرحال باشین. بخیر به درس امروز ما حاضر شده باشین و آماده یک درس جدید باشین. شما را خوش آمدید میگم به یک درس دیگه. ما در مضمون مثلثات در صنف دهم ما امروز به ادامه درس های قبلی خود یک درس جدید، یک موضوع جدید و بسیار مهم را در مضمون مثلثات میخوانیم و از همین طریق میتونیم با موضوعات جدید در علم مثلثات هم آشنا شویم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. همه شما عزیزان میفهمین که ما در درس قبلی در مورد نسبت‌های مثلثاتی زاویه 45 درجه، 30 درجه و 60 درجه صحبت کردیم. تمام این زاویه ها را نسبت‌های مثلثاتی ساین، کوساین، تانجانت، کوتانجانت، سیکنت و کوسیکنتشان را تانستیم دریافت کنیم و کارخانگی شمایی بود که تمام این نسبت‌های مثلثاتی را باید حفظ باشین که امیدوار هستم حفظ کرده باشین. حفظ کردنش اصلا کار سختی نیست. شما اگر تنها نسبت‌های مثلثاتی ساین و کوساین را برای هر کدام از زاویه‌های خاص بفهمین، بدون شک تانجانت، کوتانجانت، سیکنت و کوسیکنت از روی ساین و کوساین دریافت میشه. پس امیدوار هستم که کارخانگیتان را انجام داده باشین، یعنی نسبت‌های مثلثاتی را حفظ کرده باشین و درس‌های قبلیتان را هم تکرار کرده باشین. امروز با همدیگه در مورد یک موضوع جدید اما مرتبط به درس قبلی صحبت می‌کنیم. عنوان درس امروز ما نسبت‌های مثلثاتی زاویه 90 منفی تیتا می باشه و این درس ما شامل صفحه 171 و 172 کتاب ریاضی بخش مثلثات هست. و شکل کلی هدف ما در درس امروزی هست که با هم دیگه یاد بگیریم زاویه 90 منفی تیتا به کدام زاویه گفته میشه و به همین شکل با هم دیگه یاد بگیریم که نسبت‌های مثلثاتی ساین، کوساین، تانجانت، کوتانجانت، سیکنت و کوسیکنت زاویه 90 منفی تیتا را چگونه دریافت کرده میتونیم. پس قلم و کتابچه هایتان پیشتان باشه. نکات مهم درس امروز را حتما یادداشت کنید. شاگردای عزیز، هدف ما از نسبت‌های مثلثاتی 90 منفی تیتا چی هست؟ شما خوب دقت کنین. هرگاه یک مستوی کمیت وضعی وجود داشته باشه که متشکل از دو خط عمود بر هم می باشه، محور عمودی محور وای، محور افقی هم محور x هست. تمام قیمت‌های وای به سمت بالا مثبت، تمام قیمت‌های وای به سمت پایین منفی می باشه، تمام قیمت‌های x به سمت راست مثبت و تمام قیمت‌های x به سمت چپ منفی می باشه. حالا هرگاه یک زاویه داشته باشیم به اندازه زاویه تیتا، ببینید یک زاویه داشته باشیم به این شکل، این زاویه‌ای که با رنگ سرخ برتان نشان میتم یک زاویه‌ای هست که با شکل معیاری ترسیم شده، یعنی ضلع اولی در جهت مثبت محور x قرار میگیره، رأس خود زاویه در مبدای مستوی کمیت وضعی قرار گرفته و ضلع اولی در جهت مثبت محور x قرار گرفته. این زاویه‌ای که ضلع اولیش را با رنگ سرخ برتان ترسیم کردم و ضلع دومی هم در هر قسمتی میتونه قرار بگیره. به طور مثال در این قسمت ضلع دومی را قرار میدیم یا ترسیم میکنیم و این زاویه اگر زاویه‌ای به اندازه تیتا باشه، یک زاویه در این قسمت بالایی هم تشکیل میشه. ببینید در این قسمت هم یک زاویه تشکیل میشه، قسمتی که با رنگ آبی برتان نشان میدم. در حقیقت یک زاویه دیگه در این قسمت هم تشکیل شده که یکی از اضلاعش با جهت مثبت بالای جهت مثبت محور وای قرار میگیره. خب این زاویه رو فهمیدیم به اندازه تیتا هست، اما این زاویه رو نمیفهمیم به اندازه چی هست. شما میفهمین که محور x با محور y یا جهت مثبت محور x با جهت مثبت محور y زاویه چند درجه رو تشکیل میده. این زاویه یا زاویه ربع اول چند درجه هست؟ 90 درجه است، چون میگیم که محور y بالای محور x عمود واقع میشه، زاویه 90 درجه رو تشکیل میده. پس در این قسمت زاویه 90 درجه است. زمانی که یک زاویه به اندازه تیتا باشه، زاویه دومی به اندازه 90 درجه منفی تیتا می باشه. یعنی شما اگر از تمام 90 درجه تیتا را تفریق کنید، ببینید براتون اینجا میگم، اگر از تمام 90 درجه ای که در کل خود ربع اول هست یا همین زاویه‌ای که بین جهت مثبت محور x و جهت مثبت محور y قرار داره یا ایجاد شده که 90 درجه است، اگر ازشان تیتا را تفریق کنید این زاویه به دست میاد که این زاویه 90 منفی تیتا هست.
حالا خوب دقت کنید در این قسمت زاویه تیتایی که وجود داره، اگر این زاویه تیتا 30 درجه باشه، زاویه 90 منفی تیتا چند میشه؟ میخوایم به این گپ خوب دقت کنیم. بیاین باز هم یک مستوی کمیت وضعیه با هم دیگه ترسیم میکنیم که متشکل از دو خط عمود بالای هم دیگه باشه. این محور عمودی و این محور هم محور افقی. محور عمودی محور وای، تمام قیمت های وای به سمت بالا مثبت، به سمت پایین منفی می باشه. محور افقی هم محور اکس، تمام قیمت های اکس به سمت راست مثبت، به سمت چپ منفی می باشه. حالا اگر یک زاویه به شکل معیاری در این قسمت تشکیل شده باشه، ترسیم شده باشه که ضلع اولیش در جهت مثبت محور اکس قرار بگیره، به این شکلی زاویه اگر زاویه 30 درجه باشه، زاویه 30 درجه یعنی تیتا مساوی به 30 درجه باشه، نوشته کنیم تیتا مساوی به 30 درجه باشه. زاویه دومی که در این قسمت تشکیل شده و 90 منفی تیتا هست، 90 منفی تیتا. تیتا چی هست؟ زمانی که میگیم 90 منفی تیتا، حالا نمشه میکنم 90 منفی تیتا چند درجه است؟ 30 درجه. 90 منفی 30 60 درجه. پس زاویه‌ای که در این قسمت وجود داره زاویه چند درجه هست؟ 60 درجه. ببینید اگر ما نسبت‌های مثلثاتی زاویه تیتا 30 درجه باشه یا هر چند درجه ای که باشه را بفهمیم، میتونیم نسبت‌های مثلثاتی زاویه 90 منفی تیتا را از رویشان دریافت کنیم. حالا شما باید به این قسمت درس خوب دقت کنید. ما روز قبلی نسبت‌های مثلثاتی زاویه‌های 30 درجه و 60 درجه را تونستیم به شکل مفصل دریافت کنیم. ما گفتیم که ساین 30 درجه مساوی هست به 1/2. همینطور حفظ هستین. ما گفتیم کوساین 30 درجه مساوی هست به جذر 3/2. جذر 3/2. ما گفتیم که تانجانت زاویه 30 درجه، تانجانت زاویه 30 درجه هست 1/3 یا جذر 3/3. کو تانجانت زاویه 30 درجه را گفتیم که مساوی هست با جذر 3. به همین شکل سیکنت قسمت را مکمل نوشته نکردیم. کوتانجانت زاویه 30 درجه مساوی هست با جذر 3. گفتیم سیکنت زاویه 30 درجه مساوی هست با سیکنت زاویه 30 درجه مساوی هست با 2 جذر 3/3. و به همین شکل کوسیکنت زاویه 30 درجه مساوی بود با 2. این نسبت‌های مثلثاتی رو روز قبلی دریافت کردیم. در مقابلش نسبت‌های مثلثاتی چی رو تونستیم دریافت کنیم؟ نسبت‌های مثلثاتی زاویه 90 منفی تیتا رو هم تونستیم دریافت کنیم، اما نمی‌فهمیدیم که 90 منفی تیتا هست. 90 منفی تیتا اگر تیتا 30 درجه باشه، 90 منفی 30 یعنی نسبت‌های مثلثاتی زاویه 60 درجه رو هم دریافت کردیم. ما گفتیم ساین زاویه 60 درجه مساوی هست با جذر 3/2. کوساین زاویه 60 درجه مساوی هست با 1/2. گفتیم تانجانت زاویه 60 درجه مساوی هست با جذر 3. گفتیم کوتانجانت زاویه 60 درجه مساوی است با جذر 3/3. گفتیم سیکنت زاویه 60 درجه مساوی هست با 2 و گفتیم کوسیکنت زاویه 60 درجه مساوی هست با 2 جذر 3/2. تمام این موضوعات را در درس قبلی با هم دیگه کار کرده بودیم. حالا ارتباطش را با هم دیگه می‌بینیم. ببینید زاویه 30 درجه زاویه تیتا هست، زاویه 60 درجه زاویه 90 منفی تیتا هست، 90 منفی 30 60 درجه هست. ببینید ساین زاویه تیتا مساوی هست با کوساین زاویه 90 منفی تیتا. شما به این قسمت خوب دقت کنید. حالا میخوایم به این قسمت شما خوب دقت کنید. ساین زاویه تیتا مساوی هست با کوساین زاویه 90 منفی تیتا. بیایم با رنگ سرخ براتون نشان بدم تا شما بهتر بفهمید. ساین زاویه تیتا مساوی هست با کوساین زاویه 90 منفی تیتا. کوساین زاویه تیتا مساوی هست با ساین زاویه 90 منفی تیتا. تیتا 30 درجه، 90 منفی تیتا 90 منفی 30 60 درجه. پس زمانی که میگم
زاویه تیتا هدفم از زاویه 30 درجه هست در همین مثال، و زمانی که میگم 90 منفی تیتا هدفم از زاویه 60 درجه است. تانجانت زاویه تیتا مساوی است به کوتانجانت زاویه 90 منفی تیتا و کوتانجانت زاویه تیتا مساوی است به تانجانت زاویه 90 منفی تیتا. سیکنت زاویه تیتا مساوی است به کوسیکنت زاویه 90 منفی تیتا و کوسیکنت زاویه تیتا مساوی است به سیکنت زاویه 90 منفی تیتا. بیاین حالا این موضوعات را با هم دیگه نوشته کنیم. ما فهمیدیم که ساین زاویه 90 منفی تیتا مساوی هست به کوساین تیتا. کوساین زاویه 90 منفی تیتا مساوی هست به ساین زاویه تیتا. به همین شکل تانجانت زاویه 90 منفی تیتا مساوی هست به کوتانجانت زاویه تیتا و کوتانجانت زاویه 90 منفی تیتا مساوی هست به تانجانت زاویه تیتا. به همین شکل سیکنت زاویه 90 منفی تیتا مساوی هست با کوسیکنت زاویه تیتا و کوسیکنت زاویه 90 منفی تیتا مساوی هست با سیکنت زاویه تیتا. میخوایم این نسبت‌های مثلثاتی زاویه 90 منفی تیتا را هم حتما حفظ کنید. بسیار آسان هست. اگر اصل هدف را فهمیده باشین، مثلا با یاد گرفتن زاویه 30 درجه و 60 درجه و که بفهمین 30 درجه اگر تیتا باشه 60 درجه 90 منفی تیتا هست، میفهمین که ساین زاویه 90 منفی تیتا کوساین زاویه تیتا، کوساین زاویه 90 منفی تیتا ساین زاویه تیتا هست و به همین شکل تمام نسبت‌های مثلثاتیشان بدون که در علامه‌هایشان کدام تغییر بیاید با هم دیگه به شکل معکوس ارتباط داره. اگر ما نسبت‌های مثلثاتی زاویه تیتا را بفهمیم، بدون شک میتونیم نسبت‌های مثلثاتی زاویه 90 منفی تیتا را هم دریافت کنیم. به طور مثال اگر یک سوال به ما داده شده باشه و از ما خواسته شده باشه که نسبت‌های مثلثاتی ساین زاویه 51 درجه ساین زاویه 51 درجه را گفته باشه دریافت کنید و به همین شکل کوساین زاویه 51 درجه را گفته باشد دریافت کنید. در صورتی که نسبت‌های مثلثاتی زاویه 51 درجه هیچ کدام از نسبت‌های مثلثاتی زاویه 51 درجه با ما داده نشده باشه، یعنی نه تانجان نه کوتانجان نه سیکن نه کوسیکنت زاویه 51 درجه با ما داده نشده که از روش بتانیم پیدا کنیم. چیزی که به ما داده شده چی هست؟ ساین زاویه 39 درجه و کوساین زاویه 39 درجه. و ما داده شده که ساین زاویه 39 درجه مساوی هست به 0.62993 و به همین شکل کوساین زاویه 39 درجه هم به ما داده شده. کوساین زاویه 39 درجه به ما داده شده 0.7771. حالا سوال برای شما به این شکل شاید خلق شود که زاویه 39 درجه چه ارتباطی با زاویه 51 درجه داره؟ ما میخوایم ساین زاویه 51 درجه و کوساین زاویه 51 درجه رو دریافت کنیم. چرا ساین زاویه 39 و کوساین زاویه 39 درجه با ما داده شده؟ کمی فکر کنید. اگر ما 51 را جمع 39 کنیم، ببینید اگر ما 51 را جمع 39 کنیم، 1 جمع 9 10 10 صفرش 1 حاصل، 1 جمع 5 6 6 جمع 3 9 90 شده. یعنی در حقیقت خود زاویه 51 زاویه 90 منفی تیتا هست. ببینید اگر شما حالا که فهمیدیم حاصل جمع هر دو زاویه ها 90 هست، ببینید اگر زاویه تیتا باشه 39 زاویه 90 منفی تیتا هست 51.
اگر زاویه تیتا 39 باشه، زاویه 90 منفی تیتا 51 هست. از 90 که شما دوباره تیتا یعنی 39 رو تفریق کنید 51 هست. چرا پیشتر ما دیدیم 39 و 51 90 درجه شد. پس حالا که ساین و کوساین زاویه 39 درجه را میفهمیم، ساینش 0.6293 هست، کوساینش را میفهمیم 0.7771 هست، میتونیم که ساین و کوساین زاویه 90 منفی تیتا یعنی 51 درجه را دریافت کنیم. ما چی میگفتیم؟ میگفتیم که ساین 90 منفی تیتا، میگفتیم که ساین 90 منفی تیتا مساوی هست با کوساین تیتا. حالا نوشته میگم ساین 90 منفی تیتا، قیمت 90 منفی تیتا ما چی هست؟ 51. پس نوشته میگم ساین 51 درجه مساوی هست با کوساین تیتا. کوساین تیتا، تیتا چی هست؟ 39. کوساین 39 درجه چند هست؟ 0.771. پس تانستیم پیدا کنیم که چی رو تانستیم پیدا کنیم؟ تانستیم پیدا کنیم که کوساین زاویه 39 درجه مساوی است با ساین زاویه 51 درجه، یعنی ساین زاویه 51 درجه هم هست 0.771. برعکسش ساین زاویه 39 درجه مساوی است با کوساین زاویه 51 درجه. کوساین زاویه 51 درجه هست 0.6293. امیدوارم که شما فهمیده باشین زاویه های 90 منفی تیتا و کدام زاویه ها گفته میشه و نسبت های مثلثاتیش چگونه دریافت میشه. اگر شما نسبت های مثلثاتی زاویه تیتا را داشته باشین، بدون شک نسبت های مثلثاتی زاویه 90 منفی تیتا را به شکل بسیار ساده و راحتش دریافت کرده میتونید. از شما میخوایم که درس امروز را در خانه دوباره تکرار کنید و یک کارخانگی که در تمرین صفحه 172 کتابتان وجود داره را در کتابچه هایتان حل کنید. یک تمرین بسیار ساده هست، بسیار آسان هست. مطمئن هستم که اگر درس هایی را که در این چند روز خواندیم یاد داشته باشید، تمرین را به شکل بسیار ساده و آسان میتونید که حل کنید. اما اگر در کدام قسمتی با مشکلی مواجه میشید، میتونید که روز بعدی از ما بپرسین. تا روز بعدی که دوباره مضمون مثلثات داریم، همه شما را به خداوند بزرگ و بی نیاز میسپارم. خدا نگهدارتان. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.